ایران همیشه در طول تاریخ بخش جدایی ناپذیری از مسیر راه ابریشم باستانی بوده، چرا که در این حال که میتونسته مسیر تجارت شرق به غرب مهیا کنه، از شمال به دریای کاسپیان، از جنوب به خلیج فارس و دریای عمان دسترسی داشته و این جایگاه جغرافیایی و استفاده از مسیرهای تجارت کالا باعث توسعه شهرهای اون دوره و رشد اقتصادی کل کشور شده. هرچند که در طول زمان راه ابریشم باستانی از بین رفته، اما امروزه با توسعه یافتن کشورهایی مثل چین و هند و ارائه طرح‌هایی مثل کمربند و جاده و باساب، این مسئله مطرح میشه که ایران میتونه به واسطه جایگاه جغرافیاییش از کریدورهای حمل و نقلی برای توسعه شهرها و رشد کشور استفاده کنه و در عین حال جایگاه و نقش تاریخی خودش رو در مسیرهای تجارت جهانی پس بگیره. اما آیا واقعاً استفاده از کریدورها عاملی برای توسعه ایرانه و یا توهمیه که از گذشته به جا مونده؟ یک مسئله‌ای که همیشه در رابطه با ایران مطرح میشه اینه که کشور ما میتونه از جایگاه جغرافیایی و تاریخی خودش استفاده کنه و تبدیل به هاب ترانزیت کالا در منطقه بشه و از این طریق شهرهایی که در مسیرهای حمل و نقلی قرار میگیرن رو توسعه بده و کل کشور هم از مزایای استفاده از این کریدورها بهره مند بشه. این ایده با مطرح شدن طرح کمربند جاده کشور چین تقویت شده و حول اون مفهومی شکل گرفته تحت عنوان ایران راه. و بسیاری از کارشناسان معتقدند که ایران نباید به سادگی از این مسئله عبور کنه و به جای تمرکز بر مسائل دیگه باید به توسعه زیرساخت‌های حمل و نقلی خودش بپردازه تا از این طریق هم استان‌های مرزی خودش رو رونق بده و هم نابرابری فضایی رو در کل کشور کاهش بده. اما یک سوال، خود واژه کریدور دقیقاً به چه معناییه؟ تو یک مفهوم کلی به مجموعه زیرساخت‌های نرم افزاری و سخت افزاری یکپارچه که باعث توسعه اجتماعی اقتصادی یک محدوده جغرافیایی بشه کریدور بگیم. یعنی در عین حال که ما باید جاده، راهن، بندر و فرودگاه بسازیم، طرح‌های توسعه‌ای، نحوه مدیریت و سیاستگذاری و چشمانداز توسعه‌ای خودمون رو هم باید در همین راستا قرار بدیم تا به صورت یکپارچه عمل کنه و در نهایت توسعه، رفاه و امنیت رو در بلند مدت به هر مقام بیاره. اما برای درک بهتر این مفهوم و به طور کلی جایگاه کریدورها در دنیای امروز میخوام به بررسی محدود طرح کمربند جاده بپردازم. اون هم با بررسی 3 محدوده مشخص، یعنی نقش استان سینکیانگ در این طرح، جایگاه کشورهای آسیایی میانه و کریدور اقتصادی چین و پاکستان. نقطه شروع طرح کمربند جاده کشور چین استان سینکیانگ در بخش غربی این کشوره. استانی که نسبت به بخش‌های دیگر این کشور کمتر توسعه پیدا کرده و در طول زمان از بخش شرقی چین در زمینه توسعه عقب مونده. اما نقش بسیار مهمی توی این طرح داره، چرا که نزدیک به 3150 کیلومتر با کشورهای آسیایی میانه و نزدیک 438 کیلومتر با کشور پاکستان مرز مشترک داره. پس استان سینکیانگ عامل اصلی موفقیت طرح کمربند جاده است و یک چهارراه بسیار مهم برای کشور چین محسوب میشه و این کشور هم قصد داره با استفاده از این طرح توسعه و رفاه رو برای این محدوده به ارمغان بیاره و با نقش پذیر کردن این استان در طرح کمربند جاده باعث کاهش نابرابری فضایی بخش غربی نسبت به شرق این کشور بشه. این طرح با عبور از استان سینکیانگ 2 مسیر مشخص رو دنبال میکنه که یکی از اون مسیرها عبور از کشورهای آسیای میانه است. این 5 کشور که کشورهای محصور در خشکی هم محسوب میشن، نقش پل ارتباطی اولیه رو در طرح کمربند جاده دارن و به خاطر همین هم کشور چین بیش از 136 میلیارد دلار در این کشورها سرمایه گذاری کرده که عمدتاً هم در حوزه راهن و انرژیه. از طرف دیگه برای هماهنگی بیشتر در حوزه برنامه‌ریزی و سیاستگذاری هر کدوم از این کشورها طرح‌های توسعه مشخصی رو برای همکاری و هماهنگی بیشتر ارائه دادن، چرا که برای توسعه و به سرانجام رسیدن چنین طرح‌هایی باید مشارکت‌های رسمی، کمیته‌های همکاری و همسویی با برنامه‌های توسعه داخلی اتفاق بیفته. مسیر دومی که از استان سینکیانگ عبور میکنه کریدور اقتصادی چین و پاکستانه که در واقع طرحی برای ساخت زیرساخت‌ها و توسعه صنعتی، اون هم با هدف بهبود معیشت، توسعه اقتصادی اجتماعی و رفاه و امنیت در مناطق تحت پوشش این کریدوره
که شامل ارتباط بین استان سینکیانگ چین و کل خاک پاکستانه. ارزش کلی پروژه چیزی نزدیک به 46 تا 57 میلیارد دلاره که به دنبال چیدمان فضایی عناصر مختلف بر مبنای بهبود خدمات عمومی برای ساکنان محدوده و بهبود معیشت و توسعه پایداره. اما خود کریدور 3 چشمانداز از دیدگاه‌های متفاوت داره. از نگاه کشور چین، هدف ترویج توسعه اقتصادی اجتماعی در غرب کشور و تسریع در ساخت طرح کمربند جاده است. از نگاه کشور پاکستان، هدف افزایش ظرفیت صنعتی از طریق ایجاد خوشه‌های صنعتی و افزایش رفاه مردم کشوره. و از دیدگاه بین‌المللی، هدف ساخت یک شبکه لوجستیک بین‌المللی بر اساس زیرساخت‌های حمل و نقلیه. اما نکته حائز اهمیت در رابطه با این طرح، استفاده از این کریدور برای توسعه ولایت بلوچستان و افزایش رفاه و امنیت توی این محدود است. درست مثل استان سینکیانگ، ولایت بلوچستان هم در کشور پاکستان از توسعه و رشد باز مونده که با نگاه ساده به تراکم جاده‌های این کشور میشه این مسئله رو درک کرد. به همین خاطر هم کشور پاکستان قصد داره تا با استفاده از این کریدور و گسترش زیرساخت‌های حمل و نقلیه خودش در این ولایت و با تمرکز بر بندر گواتر و ایجاد خوشه‌های صنعتی به توسعه و افزایش رفاه و امنیت در این ولایت کمک کنه. چرا که 4 اولویت اصلی این کریدور بندر گواتر، انرژی، زیرساخت‌های حمل و نقل و همکاری‌های صنعتیه. پس چه در مثال سینکیانگ در چین، چه در کریدور اقتصادی چین و پاکستان و چه در همکاری کشورهای آسیایی میانه با طرح کمربند جاده، هماهنگی کاملی میان طرح‌های توسعه‌ای و ساخت زیرساخت‌های حمل و نقلی وجود داره تا بتونن از پتانسیل کامل این کریدورها استفاده کنن. حالا با توجه به نکاتی که تا اینجا مطرح کردم، میتونیم به بررسی نقش کریدورها در ایران و فرصتی که پیش روی ما قرار میدن بپردازیم. به طور کلی در حال حاضر 2 کریدور اصلی برای ایران اولویت داره. یکی کریدور شرق به غرب که یکی از مسیرهای طرح کمربند جاده است و از کشور چین آغاز و به ترکیه میرسه. و دومی کریدور شمال به جنوبه که از کشور هند آغاز و به روسیه ختم میشه. در واقع شبکه حمل و نقلی ما پتانسیل بالایی داره که بر طبق گزارش مرکز پژوهش‌های مجلس در صورت مدیریت صحیح و دخیل کردن منافع کشور، این کریدورها میتونن باعث رشد صادرات در کشور بشن. به بیان دقیق‌تر، در صورت بهبود عملکرد در حوزه مدیریت مرزی با رشد 200%، در صورت تجهیز زیرساخت‌ها با رشد 53% و در صورت بهبود وضعیت فناوری و ارتقای عموم با رشد 161% در صادرات مواجه میشه. اما برای تحلیل بهتر مسئله باید به بررسی وضعیت انواع حمل و نقل در کشور بپردازیم، چرا که نقش بسیار مهمی در کریدورها دارند و این نقش بسیار مهم هم صرفاً خلاصه به کریدورها نمیشه، بلکه توسعه صنعت هم به طور معناداری از گسترش و توسعه زیربخش‌های مختلف حمل و نقل تأثیر می‌پذیره. ما 4 دسته حمل و نقل داریم: حمل و نقل جاده‌ای، ریلی، دریایی و هوایی. اما چه در ترانزیت کالا و چه در جابجایی بار، حمل و نقل جاده‌ای سهم بسیار بیشتری داره و 93% از مصرف انرژی در حوزه حمل و نقل رو هم به خودش اختصاص داده. این در حالیه که حمل و نقل ریلی 1/6 حمل و نقل جاده‌ای سوخت مصرف میکنه و 10 برابر ایمن‌تر و به مراتب حمل و نقل پاکتریه. اما تراکم خطوط ریلی در ایران خیلی پایینه، به طوری که تراکم خطوط ریلی در ایران به ازای هر 100 کیلومتر مربع 46 کیلومتر مربعه، در حالی که در کشوری مثل روسیه تراکم خطوط ریلی در هر 100 کیلومتر مربع 500 کیلومتره. از طرف دیگه کشورهای پیشرفته بیش از 60% کالاهای خودشون رو با کانتینر جابجا میکنن، در حالی که توان حمل راهن ایران 40% پایینتر از باقی کشورهاست و نتیجه این وضعیت ایران رو در جایگاه 96م شاخص لوجستیکی قرار داده. و علاوه اون در حمل و نقل جاده‌ای هم که بیشتر جابجایی بار صورت میگیره، تنها 43% از راه شهرگانی کشور سالمه و باقی نیاز به بهسازی، لکه‌گیری و درزگیری داره. این وضعیت نابسامان تو حمل و نقل هوایی و دریایی هم وجود داره، به طوری که در گزارش 4گانه مرکز پژوهش‌های مجلس که تحت عنوان فراتحلیل حمل و نقل ارائه دادن، مشکلات هر کدوم از انواع حمل و نقل و درصد تاثیرگذاریشون مشخص شده، به طوری که در حمل و نقل جاده‌ای
سیاستگذاری و برنامه‌ریزی در حمل و نقل ریلی، زیرساخت در حمل و نقل دریایی، سرمایه‌گذاری و در حمل و نقل هوایی، مدیریت و برنامه‌ریزی از مسائل و مشکلات اصلی محسوب میشن. و باید به این نکته هم اشاره کنم که در کریدور شرق به غرب حمل و نقل ریلی و در کریدور شمال به جنوب ترکیب حمل و نقل ریلی و دریایی رکن‌های اصلی این کریدورها هستند. و این رو هم باید بدونید که کریدور شمال به جنوب ایران در مقایسه با کانال سوئز باعث کاهش 30% هزینه‌ها و کوتاه شدن 40% مسیر میشه. هرچند که عده‌ای از افراد برای این مسیر طرح‌های غیرقابل اجرایی مثل ایران رود رو مطرح میکنن، اما ساخت و گسترش شبکه ریلی برای این مسیر به مراتب ارزان‌تر و به صرفه تره. اما با وجود وضعیت نابسامان زیرساخت‌های حمل و نقلی کشور و عدم وجود برنامه مدون با چشم‌انداز اهداف همراستا با این کریدورها، ممکنه در آینده نزدیک ایران فرصت‌های خودش رو از دست بده. چرا که در صورت انفعال ایران، کشورهای اطراف سعی می‌کنند با توسعه زیرساخت‌هاشون و ارائه برنامه‌های توسعه‌ای جایگاه تاریخی ایران رو به دست بیارن. که به عنوان نمونه میشه به طرح کریدور میانی اشاره کنم که توسط کشورهای ترکمنستان، آذربایجان و ترکیه ارائه شده و به طور کامل ایران رو از کریدور شرق به غرب حذف میکنه. و یا پروژه راه توسعه عراق که میتونه تا حدی جایگزین کریدور شمال به جنوب بشه. و در آخر خود بندر گواتر هم یک رقیب جدی برای توسعه بندر چابهار در ایرانه که مجموع این طرح‌ها میتونن مزیت جغرافیایی و کریدوری ما رو کمرنگ و کمرنگ‌تر کنن. همونطوری که مزیت جغرافیایی ما در زمینه حمل و نقل هوایی با وجود رشد و گسترش شبکه حمل و نقل هوایی ترکیه و قطر به شدت کمرنگ شده. پس ما نیاز داریم در چند زمینه مشخص اقدامات جدی انجام بدیم تا بتونیم از فرصتی که این کریدورها در اختیار ما میذارند برای رشد و توسعه شهر و مناطق خودمون استفاده کنیم. مسئله اول، سیاست گذاری. همونطور که قبلا هم گفتم، لازمه که در سطح سیاست گذاری کلان و یا به بیان بهتر ملی و منطقه‌ای اهداف و چشم‌اندازهای مشخصی در ارتباط با کریدورها تعریف کنیم و طرح‌های توسعه کشور رو تا حدی با تمرکز بر همین کریدورها تعریف بشن تا بتونیم بر اساس اهداف، راهبردها و سیاست‌های مشخص و همراستا با کریدورها عمل کنیم. مسئله دوم، زیرساخت‌های حمل و نقلی که بر اساس گزارش مرکز پژوهش‌های مجلس وضعیت مناسبی رو نداره و ما ظرفیت بسیار زیادی هم در کشور داریم که باید در ابتدا زیرساخت فیزیکی اون ساخته بشه، مخصوصا در حوزه حمل و نقل ریلی که تراکم بسیار پایینی داره و لازمه که افزایش زیرساخت در اون صورت بگیره تا بهره‌وری این ناوگان بالاتر بره. چرا که حمل و نقل ریلی نقش خیلی مهمی در کریدور شرق به غرب و شمال به جنوب داره و باید تسهیل ارتباطات در مسیرهایی مثل تهران اصفهان و تهران مشهد صورت بگیره. مسئله سوم، استفاده از سواحل جنوبی ایران. کشور ما 3000 کیلومتر خط ساحلی داره که مزیت بسیار مهمیه و میتونه با استفاده از این سواحل و توسعه اون محدوده، مخصوصا دو بندر چابهار و بندر عباس، هم دسترسی به آبهای آزاد رو برای کشورهای آسیای میانه ایجاد کنه و هم با ایجاد کریدور انرژی مسیر زمینی امنی برای تأمین انرژی کشور چین فراهم کنه تا جایگاه و نقش خودش رو در طرح کمربند و جاده مستحکم تر کنه. اون چه که ما سعی کردیم توی این ویدیو توضیح بدیم اهمیت استفاده از کریدورها در توسعه اقتصادی کشور و جایگاه ایران در کریدورهای مختلف منطقه بود تا نشون بدیم با برنامه‌ریزی و سیاست‌گذاری درست و ساخت زیرساخت‌های مرتبط میشه با استفاده از کریدورها رشد و توسعه مناسبی رو برای مناطق تحت پوشش این کریدورها برمغان آورد. هرچند که برای درکی بهتر لازمه تا با جزئیات بیشتر و بررسی عمیق‌تر به تشریح این موضوع بپردازیم که سعی می‌کنیم تو ویدیوهای آینده بیشتر راجع به این موضوع صحبت کنیم و اگر شما عزیزان هم نظر و یا پیشنهادی دارید با ما در بخش کامنت‌ها مطرح کنید و با معرفی ما به دوستانتون ما رو تو این مسیر همراهی کنید.